پدیده زیبا و جذابی که دارید میبینید من در کنارش دارم راه میرم و در حقیقت یک تپه‌ایه که روش پر از درخت و شاخ و برگ سرسبز هست. توی آفریقا بهش نبکا گفته میشه و توی ایران بهش میگن تل. تل میتونه تل گز باشه، تل تاق باشه، تل کنار یا کهیر یا کهور یا هر درخت دیگه ای باشه. اما نکته جالبش اینه که تل به وجود اومدنش و پدیدار شدنش یکی از جاذبه های طبیعته که دستان هنرمند طبیعت تو نقاط بیابانی و کویری به وجود میاره. وقتی که باد شن-و-ماسه ها رو با خودش جابجا میکنه، شن-و-ماسه ها به نقاطی که خیلی چسبنده هستن، یعنی در حقیقت کنار ساقه ها و ریشه های درختان و گیاهان میچسبن و میخوان که اونجا همینطور دپو بشن و جمع بشن و اون گیاه یا اون درخت رو دفن بکنن. اما نکته جالب اینجاست که درخت یک دفعه هوشیاریشو به دست میاره خیلی زیاد و خیلی حساس میشه روی این موضوع و روز به روز بیشتر رشد میکنه. هم ریشه هاش رو بیشتر گسترش میده و هم ساقه و تنه رو به سمت خورشید و به سمت آزادی رشد میده تا بزرگتر و قد بلندتر بشه، تا زیر شن-و-ماسه دفن نشه. در حقیقت انگیزه زندگی و امید به زندگی هر نوع درخت و هر نوع گیاهی که خداوند در طبیعت آفریده باعث میشه که اون از بین نره و روز به روز بیشتر رشد بکنه توی اون تله‌ای که در حقیقت توی ماسه و باد گرفتار شده. اما نکته جالب اینه بعضی از تلها میتونن تا 15 و 20 متر ارتفاع بگیرن و به خاطر امید به زندگی درختان میتونه خیلی گسترده و بزرگتر بشه و این پدیده یکی از شاهکارهای طبیعت. یکی دیگه از جاذبه‌های کم نظیر استان سیستان و بلوچستان و سواحل مکران تپه گلفشان بندر تنگ. تپه گلفشان بندر تنگ موسوم به ناپک یکی از شگفت‌انگیزترین دیدنی‌های ایران در این استان زیباست که در فاصله 95 کیلومتری شهرستان چابهار قرار داره. این تپه در گستره بیابانی به نام کهیر قرار گرفته. بیابانی که خودش در نتیجه فعالیت‌های درونی زمین به وجود اومده. مردم محلی به این پدیده شگفت‌انگیز ناف دریا میگن. بهترین زمان برای دیدن این جاذبه گردشگری ایران فصل بهار و پاییزه، چرا که اگر هوا آفتابی باشه و بارندگی صورت نگرفته باشه رسیدن به دهانه گلفشان در بالای تپه کار سختی نیست، اما در صورت خیس بودن زمین رفتن و رسیدن به تپه گلفشان کار بسیار دشواریه. آی خدای من، بالاخره رسیدم بالای این گلفشان. واقعا جذاب و عجیب و غریبه. تا حالا هیچ وقت بر روی یک کوه یا یک تپه گلفشان وای نستاده بودم. خیلی عجیبه، با یه عالمه حباب‌های کوچیک و بزرگ گلی که این سوالو تو ذهن آدم به وجود میاره که اینا چطور به وجود اومدن.
بزرگترین تپه گلفشان جهان با ارتفاع 500 متر در منطقه بلوچستان پاکستان قرار داره که روزگاری متعلق به ایران بود. اما نمونه های دیگه ای از این پدیده در کشورهای جمهوری آذربایجان و آمریکای مرکزی هم وجود داره. جالب اینجاست که حدود 40% از گلفشان‌های دنیا در کشور آذربایجان قرار داره که روزگاری متعلق به ایران بود. برخی از گلفشان‌ها میتونن بسیار خطرناک باشن. به عنوان مثال، فعالیت وسیع‌ترین گلفشان دنیا به نام لوسی از سال 2006 تا امروز باعث بیخانمانی بیش از 60,000 نفر از بومیان منطقه جاوای اندونزی شد. اما بیشتر گلفشان‌ها فعالیتی بسیار آروم و کمی دارن. شبیه شکلات آب شده میمونه. خیلی نرمه، آدم دلش میخواد بخوره ولی حیف که خوردنی نیست. من الان بر فراز یکی از شگفت‌انگیزترین پدیده‌های طبیعی، یعنی تپه گلفشان تنگ در نزدیکی روستای تنگ در جنوب استان سیستان و بلوچستان ایران جانمون ایستادم. در حقیقت تپه‌های گلفشان چیزی شبیه به همون آتشفشانه، با این تفاوت که به جای گدازه‌های آتشین و مواد مذاب از خودشون گل به بیرون پرتاب می‌کنن، چرا که فشار گازهای حاصل از وجود ذخایری مانند نفت که به لایه‌های رسی و مارنی این پایین فشار وارد می‌کنه باعث هدایت گل و آب زیر به سطح زمین میشه و این پدیده بسیار جذاب و زیبای زمین‌ریخ شناسی رو به وجود میاره، چیزی به نام گلفشان. در ایران افزون بر استان سیستان و بلوچستان، در استانهای شمالی به خصوص استان گلستان هم چشمه گلفشان وجود داره. یکی از این چشمه ها در شهر گمیشانه و به نام گلفشان گمیشان شهرت داره. در کوه تخت سلیمان در استان آذربایجان غربی هم گلفشان هایی وجود داره. با این حال گلفشان بندر تنگ از همه گلفشان هایی که در ایران قرار دارن معروف تره. اما این گلفشان تنها گلفشان این استان نیست و تا به حال 12 گلفشان در سیستان و بلوچستان شناسایی شدن. داخلش کاملا باطلاقیه و میتونه خیلی خطرناک باشه و البته چقدر اینجا فرو میره، عینت یه تشک فنرداره که همینجوری پایین و بالا میشه. بومی ها و مردم محلی از گلهای این کوه برای درمان بیماری های پوستی مانند آکنه و اگزما، کمردرد، درد ستون فقرات، گرفتگی ماهیچه ها، دردهای مفصلی، تنگی و گرفتگی رگها و بیماری های دیگه استفاده می کنن. نکته جالب دیگه درباره گل این گلفشان اینه که برای سفالگری بسیار مناسبه، چرا که یک دست و چسبناکه. یکی دیگه از جاذبه های طبیعت بندر تنگ دره تندیس هاست. واقعا دره زیبا و جذابیه. بی مسما نیستش مردم محلی به این دره میگن دره تندیس‌ها، به خاطر اینکه وجود تندیس‌های طبیعی بسیار جذابی توی این دره که البته خیلی هم طولش زیاد نیست و کوتاهه، باعث شده که مردم فکر میکنن که اینجا تندیس‌هایی تراشیده شده به دست انسان، در صورتی که اصلا دست انسان در کار نبوده، بلکه دست طبیعت، دست هنرمند طبیعت اینجا در کار بوده و این تندیس‌های بسیار زیبا رو آفریده. و به خاطر اینکه خاکش کاملا رسی و مارنیه، شستشوی آب و بارون که در این منطقه مخصوصا خیلی بعضی وقتا جاری میشه و خیلی هم سیلاسا هست، باعث میشه که این خاک‌های مارنی و رسی که قبلا هم اینجا در حقیقت بستر یک دریایی بوده و زیر دریا بوده و اون رسوبات دریایی در حقیقت اینجا هست و خیلی خاک پودری داره،
باعث شده که در زمان بارندگی اینها جابجا بشن و به راحتی اشکال خیلی جذابی رو به وجود بیاره که برخی شبیه بدن انسانه، برخی شبیه درخته، برخی شبیه حیونا هستش و اشکال خیلی جذابی رو به وجود آورده. من میون این تندیس‌ها و میون این دیوارها صدف‌ها و فسیل‌هایی دیدم که مشخصه اصلی اینه که اینجا قبلا زیر دریا بوده، ولی کم به هیچ کدومشون دست نمیزنن، به خاطر اینکه یک طبیعتگرد مسئول و یک طبیعت دوست مسئول هیچ وقت با خودش از توی طبیعت چیز رو به همراه نمیبره و سعی میکنه که اون رو حفظ بکنه برای اینکه گردشگرای دیگه بتونن از دیدن اون لذت ببرن. زمینریخ شناسی یکی از شاخه‌های گردشگری بر پایه طبیعته که در سالهای اخیر میون گردشگران گسترش پیدا کرده و از محبوبیت زیادی برخورداره. در استان سیستان و بلوچستان وجود کوههای مریخی، سواحل صخره‌ای، سواحل دیواره‌ای و کوههای گلفشان بخش‌هایی از جاذبه‌های زمین هستند که گردشگری زمینریخ شناسی رو رونق بخشیدن. دره تندیس‌ها هم یکی از این جاذبه هاست که به خاطر جنس رسوبی خاک در این مناطق با فرسایش آبی و بادی به وجود اومده. جاذبه‌ای که میتونه باعث رونق گردشگری در این منطقه باشه. هدف اصلی بومگردشگری و طبیعتگردی به حداقل رسوندن تأثیرات منفی صنعت گردشگری بر محیط و تمرکز بر مقوله‌هایی مانند حفاظت از طبیعت و جوامع محلی و همینطور توسعه پایدار از طریق سفره. در جهانی که بسیاری از مقاصد گردشگری و جوامع محلی از زیانهای گردشگری انبوه و ناپایدار آسیب می‌بینن، بومگردشگری یک رویکرد جایگزین برای گردشگری انبوهه که میتونه تضمین کننده حفاظت از منابع طبیعی و تنوع زیستی و همینطور ابزاری برای آگاه سازی گردشگران از مسائل زیست محیطی باشه و در کنارش فرصت‌های شغلی جدیدی رو در مناطق مختلف ایجاد کنه و باعث آشنایی بیشتر اقوام با همدیگه و اتحاد بیشتر میون اونها بشه. بومگردشگری و طبیعتگردی تنها به معنای سفر به مناطق طبیعی و حفاظت از اونها نیست، بلکه بر مسئولیت بیشتر در حفظ بوم سازگان و کاهش اثرات مخرب زیست محیطی توسط گردشگران هم تمرکز داره. خوشبختانه با گسترش فرهنگ گردشگری و اقبال مردم به طبیعت در سالهای گذشته بسیاری از مشکلاتی که در این مناطق شاهدش بودیم کم رنگ تر شده و بیشک به همت و تلاش مسئولین مناطقی که قابلیت بوم گردشگری رو دارن با توجه بیشتری مواجه خواهند شد. در کشورهای در حال توسعه مانند ایران، توسعه بومگردشگری با مزیت‌هایی مانند رشد اقتصادی، حفاظت از ارزش‌های فرهنگی و منابع طبیعی، مشارکت جامعه محلی و اشتغالزایی همراهه. و همه اینها هم در رشد جمعیت کشور و هم در جلوگیری از بزه و همینطور در رفاه و معیشت مردم جامعه نقش بسیار مهمی رو ایفا می‌کنه. سواحل تنگ به خاطر جنس و شکل صخره‌ایش بسیار جذابه، اما در همین سواحل چشم‌اندازهای شگفت‌انگیز دیده میشه که با پیوند صخره‌ها و دریا به وجود اومدن. در نزدیکی دره تندیس صخره‌ای در حاشیه ساحل بندر تنگ وجود داره که به صخره کشتی معروفه و یکی از جاذبه‌های طبیعی بندر تنگ محسوب میشه. به به چقدر اینجا زیباست. بالاخره بعد از عبور از دره خوش تندیس‌ها در کنار روستای تنگ رسیدم به ساحل صخره‌ای تنگ، یکی از زیباترین سواحلی که در جنوب استان سیستان و بلوچستان در سواحل مکاران وجود داره. و اونچه که پشت سر من می‌بینید یه بخشی از همون صخره‌هایی که در قدیم خیلی جلوتر بوده، بیشترش اینجا از بین رفته و اونچه که از همه محکم‌تر بوده اون پشت توی دریا هنوز باقیه و مردم محلی اینجا بهش میگن کشتی سنگی، اما نه کشتی وجود داره و نه سنگی. اونها در حقیقت بافت بسیار فشرده رسوبیه که قبلا اینجا در زیر دریا بوده.
کشتی سنگی یکی از جاذبه‌های زیبای بندر تنگه، اما چند کیلومتر دورتر از اینجا در نزدیکی ساحل جد بخشایی از کشتی پرتغالی‌ها که استعمارگران سال 912 هجری قمری بودند وجود داره. اونها برای استعمار و چپاول ایرانجان قدم‌های ناپاکشون رو به خاک پاک سرزمین مادریمون در سواحل مکران گذاشتن. اما با رشادت هموطنان بلوچمون از کشور تمدن سازمون به بیرون رونده شدن و حالا من با آرامش و امنیت در همون سواحل، اونم 500 سال بعد، نشستم و از زیبایی‌های سواحل مکران در سیستان و بلوچستان لذت میبرم. اون هم به خاطر رشادت‌های هموطنان بلوچ و مرزبانان با غیرت کشورمون. صبح روز فردا از اقامتگاه بومگردی که در اون اقامت داشتم به سمت چابهار به راه افتادم. یکی از مشکلات مهم استان سیستان و بلوچستان راه‌های مواصلاتی این استانه که خوشبختانه طی 10 سال گذشته بیشتر این راه‌ها یا در حال مرمت و یا در حال ساخته. میون مسیر بندر تنگ از یکی از پرهزینه ترین پروژه های استان سیستان و بلوچستان یعنی محور کنارک زرآباد و جاسک عبور کردم. پروژه‌ای که با شتاب خوب و درصد پیشرفت بالایی در حال احداثه و در مسیرش بزرگترین پل استان به نام پل رابچ در بخش زرآباد با 25 دهانه 20 متری در حال احداثه. کوههای مریخی از جاذبه‌های مهم مکران به حساب میاد و یکی از مناطقی که زیباترین بخش کوههای مریخی رو در خود جای داده مسیر بین زرآباد تا کنارکه. مسیری که چشم هر بیننده‌ای رو از استراحت باز می‌داره و به سمت رشته کوههای جذاب مریخی خیره می‌کنه. کوههای مریخی به دلیل نوع و وضعیت فرسایش و گونه رسوبی خاصشون اشکالی شبیه به ناهمواری‌های سطح مریخ دارن و به همین دلیل به این نام شناخته میشن. رسوبات آهکی بقایای بدن جانداران دریایی مانند سخت‌پوستان و ماهی‌ها به همراه ماسه و خاک رس مواد اصلی تشکیل دهنده رسوبات این کوه هاست و حتی میشه فسیل بسیاری از جانداران دریایی رو میون اونها به راحتی دید. در زمان بارش بارون میون این کوه‌ها برکه‌های زیادی به وجود میاد که چشمانداز این کوه‌ها رو بسیار زیباتر میکنه. اما پوشش گیاهی این منطقه به زیبایی اون افزوده، چرا که پوشش گیاهی مکران منحصر به همین اقلیمه. با وجود زیبایی و منحصر به فرد بودن کوه‌های مریخی مکران هنوز به ثبت ملی نرسیده. پس از گذشتن از کنارک به چابهار رسیدم. بندر چابهار در 761 کیلومتری جنوب زاهدان و در 2300 کیلومتری تهران در کرانه دریای مکران و اقیانوس هند قرار گرفته و تنها بندر اقیانوسی ایرانجانه که دارای 2 اسکله مجهز با ظرفیت تخلیه چندین میلیون تن کالا در ساله. در سال 1343 بندر چابهار تنها دارای 1 اسکله بود که قایق‌های محلی میتونستن اونجا بارگیری کنن. اما امروزه با ساخت اسکله‌های جدید مانند اسکله شهید بهشتی، موج‌شکن و اسکله شهید کلانتری، کشتی‌های اقیانوس‌پیما میتونن در این بندر به راحتی پهلو بگیرن و این بندر به عنوان گلوگاه آبی کشور در بیرون از تنگه هرمز موقعیت بسیار خوب و ویژه‌ای به دست آورده. سفر من به پایان خودش رسیده بود، اما در طول مسیر برگشت به سمت خونه به این فکر می‌کردم که چرا این استان با دارا بودن ظرفیت‌های زیاد گردشگری مانند هموطنان میهمان نواز و ایران دوست بلوچ، دریای نیلگون و سواحل طلایی مکران، در کنار کوههای مریخی و جاذبه‌های طبیعی و فرهنگی زیادی که داره، در صنعت گردشگری هنوز اونطور که باید موفق و رونق نداره. چرا که صنعت گردشگری به عنوان 3مین صنعت پولساز و کارآفرین جهان و همینطور صنعتی سبز و صلح دوست میتونه در این استان باعث رونق اقتصادی، کارآفرینی و محرومیت زدایی بشه.
به شرطی که بر پایه توسعه پایدار و حفاظت از جاذبه ها و ارزش های این استان باشه.